فکر کنین هر بار که آب و هوا رو تو گوشیتون چک می‌کنین یا از یه اپلیکیشن غذا سفارش میدین، یه قهرمان نامرئی پشت صحنه داره کار میکنه. اسم این قهرمان‌ها API هست و امروز می‌خوایم با هم بفهمیم این پل‌های نامرئی که دنیای دیجیتال ما رو به هم وصل کردن دقیقاً چجوری کار میکنن. خب برای اینکه بفهمیم API چیه، بهترین مثال همین گارسون رستورانه. شما توی رستوران نشستین، درسته؟ شما میشید اپلیکیشن. آشپزخونه‌ای که همه غذاها و امکانات اونجاست میشه سرور. و API دقیقاً همون گارسونه که سفارش شما رو میگیره، میبره به آشپزخونه و دقیقاً چیزی که خواستین رو براتون میاره. به همین سادگی و به همین قدرتمندی. بسیار خوب. حالا که میدونیم API ها مثل گارسون عمل میکنن، اولین سوالی که برای برنامه نویسا پیش اومد این بود که خب این سفارش ها باید چه شکلی باشن؟ باید یه قرارداد رسمی و کتبی باشن یا یه گفتگوی ساده و خودمونی؟ اینجاست که با 2 تا رویکرد کلاسیک و بنیادی آشنا میشیم. رست و SOAP. ببینید این 2 تا انگار 2 تا فلسفه کاملا متفاوت دارن. رست مثل تماس تلفنی خودمونی و راحته. سریع، انعطاف پذیر و کار باهاش خیلی ساده است. به خاطر همینه که ستون فقرات اکثر سرویس‌های وبیه که ما هر روز ازشون استفاده می‌کنیم. اما در مقابل SOAP مثل یه قرارداد تجاری رسمی و مهر و موم شده است. هر پیامی باید از یه سری قوانین خیلی سختگیرانه پیروی کنه. شاید به اندازه رست سبک و سریع نباشه، اما وقتی پای امنیت و اطمینان وسط باشه، مثلا تو سیستم‌های بانکی، SOAP حرف اول و آخر رو میزنه. حالا بیایم سراغ یه چالش دیگه، سرعت. اونم نه هر سرعتی، سرعت سرسام‌آور. اپلیکیشن‌های غول‌پیکر امروزی مثل نتفلیکس یه برنامه یکپارچه نیستن. اونا از صدها حتی هزاران سرویس کوچیک‌تر به اسم میکرو سرویس تشکیل شدن. این سرویس‌ها باید با یه سرعت باور نکردنی داخل شرکت با هم حرف بزنن و برای این کار رست دیگه اونقدر هم سریع نیست. این عدد رو نگاه کنین. 7 تا 10 برابر سریعتر. این شوخی نیست، این یه جهش عملکردی فوق‌العاده بزرگه. فکر کنید سرعت اینترنت خودتون یهو 10 برابر شه. چه حسی داره؟ این دقیقاً همون تفاوتیه که یه رویکرد مدرن به اسم gRPC ایجاد میکنه. اما چطوری آخه؟ راز سرعت gRPC چیه؟ خب، 2 تا چیز اصلیه. اول اینکه به جای فرستادن متن ساده مثل رست، داده ها رو به یه فرمت باینری فشرده تبدیل میکنه. انگار که به جای یه نامه بلند دست‌نویس، یه فایل زیپ شده میفرستین، خیلی کوچیک‌تر و سریع‌تر. دوم اینکه gRPC روی HTTP/2 کار میکنه که نسخه خیلی مدرن‌تر و بهینه‌تر پروتکل وب و اجازه میده چندین درخواست همزمان روی یه اتصال ارسال بشن. برای همینه که gRPC سلاح مخفی غول‌های تکنولوژی برای ارتباطات داخلیشونه. خب بریم سراغ یه مشکل دیگه. مشکلی که مستقیما روی تجربه من و شما مخصوصاً تو اپ‌های موبایل اثر میذاره. مشکل اینه که اپلیکیشن ما یا کلی داده اضافی میگیره که لازم نداره یا برای گرفتن اطلاعات کامل مجبور چند تا درخواست پشت سر هم بفرسته. هر دو حالت هم یعنی کندی و هم یعنی هدر رفتن منابع. این یه مثال خیلی رایجه. فرض کنین اپلیکیشن شما فقط میخواد اسم و ایمیلتون رو تو صفحه پروفایل نشون بده. ولی API بسته بزرگ و سنگین میفرسته که توش آدرس خونتون، تاریخچه خریداتون، همه چی هست. خب این کار هم اینترنت موبایل شما رو هدر میده و هم باعث میشه اپلیکیشن کندتر بالا بیاد. راه حل چیه؟ و اینجاست که GraphQL مثل یه قهرمان وارد میشه. GraphQL که فیسبوک ساختتش به اپلیکیشن شما این قدرت رو میده که دقیقاً بگه چی میخواد. دیگه نه یه بایت داده اضافی، نه یه دونه درخواست بیشتر. اپلیکیشن یه درخواست میفرسته و میگه من فقط نام و ایمیل رو میخوام و سرور هم دقیقاً همون 2 تا رو برمیگردونه. این کارایی رو به شدت بالا میبره. تا حالا فکر کردین اپ‌های خبری یا شبکه‌های اجتماعی چطور در جا آپدیت میشن؟ قدیما اپلیکیشن‌ها مجبور بودن هی از سرور بپرسن خبر جدیدی هست؟ حالا چطور؟ الان چی؟ این کار که بهش میگن پولینگ مثل اینه که شما هر 1 دقیقه یه بار برین دم صندوق پستیتون رو چک کنین ببینین نامه دارین یا نه. واقعاً ناکارآمده. این تشبیه زنگ در فوق‌العاده است. به جای اینکه شما هی برید در خونه سرور رو بزنید، به سرور میگید هر وقت اتفاق جدیدی افتاد خودت به من خبر بده. این یعنی سرور زنگ در شما رو میزنه. یه تغییر مدل کامل.
داده‌ها خودشون به سراغ اپلیکیشن شما میان، نه برعکس. پس ببینید چقدر ساده است. اول یه اتفاقی میفته. مثلا یه سفارش جدید ثبت میشه. دوم، سرور بلافاصله اعلان میفرسته. این اعلان یه پیام حاوی اطلاعاته که به آدرسی که شما از قبل بهش دادین فرستاده میشه. و سوم، اپلیکیشن شما همون لحظه داده ها رو دریافت میکنه. بدون هیچ تأخیری، بدون هیچ درخواست اضافه‌ای. این جادو پایه اصلی خیلی از اتوماسیون‌های امروزیه. اما اینجا یه نکته خیلی مهم هست. وب‌هوک مثل زنگ دره، یه طرف است. سرور به شما خبر میده. ولی اگه بخوایم یه مکالمه دو طرفه و مداوم داشته باشیم چی؟ مثلا توی یه اپلیکیشن چت یا یه بازی آنلاین. برای این کارها به وب سوکت نیاز داریم. وب سوکت ها یه خط تلفن باز و دائمی بین شما و سرور ایجاد میکنن. با این خط باز هر دو طرف میتونن هر لحظه که بخوان بدون نیاز به شماره گیری دوباره با هم حرف بزنن. خب، تا اینجا با کلی سبک مختلف API آشنا شدیم. اگه یه چیز باشه که بخوام از این بحث یادتون بمونه اینه. هیچ چیزی به اسم بهترین API وجود نداره. همه چیز بستگی به این داره که شما دقیقاً چه مشکلی رو میخواین حل کنین. این جدول همه چیز رو خیلی خلاصه و مفید جمع‌بندی میکنه. این مثل یه راهنمای تقلب برای شماست. میخواین یه API عمومی بسازین که همه راحت ازش استفاده کنن؟ خب، رست به خاطر استاندارد بودنش بهترین گزینه است. با داده‌های حساس مثل اطلاعات بانکی سر و کار دارین، حتماً به امنیت و اطمینان صبح نیاز دارین. برای ارتباطات داخلی فوق سریع بین میکروسرویس هاتون هیچ چیزی به پای سرعت gRPC نمیرسه. برای اپ‌های موبایلی که می‌خواین بهینه باشن و دقیقاً داده مورد نیازشون رو بگیرن، GraphQL راه حل شماست. و در نهایت برای اتوماسیون و گرفتن اعلان‌های لحظه‌ای از وب‌هوک‌ها استفاده کنین و برای ارتباطات زنده‌ای و دو طرفه مثل چت برین سراغ وب ساکت‌ها. و در آخر میخوام شما رو با این سوال تنها بذارم. تکامل API ها هیچ وقت متوقف نمیشه. هر سبتی که با هم دیدیم برای حل یه مشکل خاص به وجود اومد. حالا باید دید چالش بزرگ بعدی چیه و چه راه حل هوشمندانه جدیدی براش پیدا میشه. از اینکه همراه ما بودید خیلی ممنونم.